ببخش Sigarım biraz Neyi ticaret resmiyet sende? خسته نباشی ممنون خانم چیه؟ آویج برشته طلایی 100% پسته کنافه لبنانی خامه پنیر موز آناناس پسته کم شیرین با شرط عسل کنافه خامه سرشیر پسته رول شده از بهش برمای سرشیر هم میگن همینو قیمتاش هم میگی؟ همشون یه قیمت قابل داریست 1,350,000 کیلو 1,350,000 هر مقدار بخوایم وزن میشه از 100 گرم به بالا وزن میشه تعداد دونه ای یه دونه اینا چند گرم بودی؟ بالا میشه دونه ای تومن ها 200 تومن اینا نمیدونم آره قیمتش دارم بهتون میگم اینا هر کدوم دونه حدوداً 100 به بالا میشه من حدود قیمت رو بهتون میگم لطف میکنی انواع باقلواهای عربی، لبنانی، ترکی کنافه ترکی هم دارم همینجا آماده میشه داخلش پنیر مازارالا پسته همینجا پخته میشه بسیار عالی خانم ممنون از توضیحاتتون مرسی لطف کرد خسته نباشی یک کوچیک دارم بغلش 80
تازه می‌فرمایید. شربت خنک خوشمزه. تا ابدم دارمش. اونا هم میتونیم 250-60 تومن در میاد. نه این آره برای این پوست سال دیگه میخواید شروع کنید بیرون. یک با همونجور نگاه کنین. یعنی مثلا تو الان تو این ماه بعد سه تا تمرین ناجا سیاه فرنگ بودی؟ فرنگ نظری شربت، خیرات داری شربت، ناجت داری شربت. شربت